اختصاصی دارک ویدیو. Remix by نقشا. نور از دل عالم رفت، انگار که شرابم جامم رفت. خورناسه خوک زمانو کشیدم و رنگ نگاهم رفت. همه پیدا شدن از ترس ولی گم شدن تلخ و لذت بخشمش قصه است. ترشم دیجن میپیچم به پرواز میخوان از نسبت سه خورد موج امیدم به سنگای ساحل جهل عموم. رفته افق فکرم تو حلق غروب، هجرت کرد چهرم شهر حروف. حس رفته اتنم و قلمم تاج ترار کلم و شاهم تو شهر دروغ. همه قلب و عروق غم پر مکر زمانه و نبضم طبل جنگ درون و برون. اما آهم میگیره ماهو راه میرم رو خوکای زیر پامو. پا نگیرم و پا میشم میرم راهو. کافیه خوردم همه زمینامو، پشیمون کردم بالا سریامو. میبخشم نقصم و بدیامو، میبخشم همه ناتنیامو. منو نگاه کن خودو پیدا کن، منو نگاه کن خودو پیدا کن. خیس سرد و ساکت، قدمه تلخ و سامت. این شهر تار هر بار دیده مرگ و با چش. مثل یه شاعر آوازه خان صدای گربه ها اومد بالای دار تا بشکونه سکوت مرگباره. این رکود ترسناک و گاهی صدا قطاره با سو، گاهی شکستن یخهای تو جوب. این دیوارا مکیده بودن هوای سقوطا، انگار نبود راهی نو بموندن. یخها بناها رو پوشوندن، فقط یک آفت دور پیدا بود با جرقه تابلوهای نیمه سوختش. در کمی باز شد، یه نگاه به چپ کرد یه نگاه به راست. چمدونشو آروم برداشت کرد، سرشو تو یقه های پالتوش. دیگه وقت نداره حتی پوتینشو از تو یخ دراره. میگه جاده واسه تو کلک نداره، آدم تنها به رفتن شک نداره. خودش مون روی ساک باز بزنه به چاک. بارون یخ میزد میافتاد و ساکن میشد رو خاک. میگه بالاخره میرفت تو این قطاره وقتی مسترت خور نداره. حس میکنم سریای حرفم وقتی رو برون پس فردای بدتر. رفتم روی برفای جنگ